دیشب چی کار را کردین خانوم؟ چی کار کردم؟ با خاله فاطمه شام رفتی بیرون اونو میگی. رفتیم اومدیم، قراره چی کار کنیم؟ اینم رازید نکرده فهمید. مامان اول صبحی چرا سر به سرم میذاری واقعا؟ دخترم برای هم صحبتی سوال کردم، تو یکم آروم باش دخترم. باشه قبول، هم صحبتیه. امروز خیلی کار دارم، برای همین یکم عصبی هستم. چه کاری؟ امروز اولین نوبت خیریه این مدرسه است. اول باید برم اونجا، بعدش هم میرم واسه یه پروو لباس عروس. آی خیلی خوبه، میشه منم بیام؟ ماما نه، پنبه خانم و دخترش میان. شلوغ پلوغ نکنیم دیگه. ما بریم لباس انتخاب کنیم، بعدش برای پروو شما میایین. خب؟ باشه دخترم. صبح بخیر جیگر تله ها. بیا صبح بخیر. دخترم. به شعله آتیشمون زدی. آتیش تو ذاتمه. بیا صبونتو بخور. نه تو آشپزخونه یه ناخونکی زدم. همه گوشتون با من باشه. امشب میتره کنیم. میتره کنیم؟ خب عروسی داریم، دختر شوهر میدیم، یه پارتی نگیریم؟ آره بگیری، منم خیلی احتیاج دارم. دخترم با خونواده دومات فوقش میشه یه چای دور هم خورد. نمیشه اونا دعوت نشن؟ اون خواهرش که اصلا باش سر لج افتاده. ببینین من بهش گیر میدم و از الان گفته باشم. شله نه، خواهش میکنم آروم باش. باشه قبول. اما ببینین امشب همه دخترها میریم بیرون. خب همه چی با من هماهنگ کردم، تو رو خدا کسی برنامه‌ای نچینه. آی چقدر فکر میکنین بابا؟ به دعا پیام دادم، 100% قبول میکنه، جاش هم هماهنگه، همه چی حله. ایوان شب میریم بیرون. بله. مگه نه آبچی جون؟ خواهش میکنم تو رو خدا، تو رو خدا عزیزم. باشه شله جون.